سلام، من مهدیار قاسمی هستم، مشاور تحصیلی و روانشناس مؤسسه اوج. توی این جلسه قراره با هم ریز به ریز یاد بگیریم که چطور یک برنامه‌ریزی درست و حسابی برای شروع کنکور بچینیم. باید چی کار بکنیم، چه کارهایی رو بشینیم. خب، اول از همه باید بیایم بررسی بکنیم که چرا برنامه‌ریزی مهمه. اصلا دلیلش رو بدونیم. واقعیت اینه که بدون برنامه‌ریزی ما هر روز کلی انرژی صرف تصمیم گیری میکنیم که خب الان چی بخونم؟ الان چی کار کنم؟ و همین خودش باعث خستگی ذهنی میشه. از طرف دیگه وقتی یه نقشه راه داریم مغزمون آرومتره، استرسمون کمتره، تمرکزمون میره بالا و روی یادگیری واقعی تمرکز میکنیم. خیلی یا اصلا برنامه ندارن یا برنامه رو طوری میبندن که توی عمل غیر قابل اجراست. متاسفانه یه مقداری با واقعیت فاصله داره. حالا فرق برنامه رویایی با برنامه عملی چیه؟ اصلا چه تفاوتایی دارن؟ برنامه رویایی اینطوریه که آقا روزی 12 ساعت میخونم، همه کتابا رو تموم میکنم، هر روزم 100 تا تست میزنم، عالی. ولی بعد از 3 روز میبینی که کاملا کم آورده، بریده. اما برنامه عملی چیه؟ میگه آقا بر اساس شرایط واقعی خودت طراحی میشه. با توجه به سطح تو کم کم شروع میکنی، فشار زیادی نمیاری، مداوم پیش میری. یک کار اصولی، علمی، واقع بینانه. چند تا اصل مهم برای داشتن برنامه خوب. 1. واقع بینی. با ساعت مطالعه کم شروع کن، بعدش به مرور زیادش کن. اولویت بندی کن. یه قانونی داریم که میگه آقا 20% مطالب 80% نتیجه رو میدن. باید مباحث مهمتر رو اول بخونی. این خیلی مهمه. تناوب مطالعه و استراحت. بهترین بازه برای تمرکز 45 تا 60 دقیقه است. بعدش 5 الی 15 دقیقه استراحت باید بکنی حتما. 4، مرور منظم. اگه مرور نکنی خیلی سریع یادت میره. مرور زمان بندی شده بهترین روش ممکنه. انعطاف پذیری. برنامه باید جایی برای جبران یا تغییر داشته باشه. یه روزی نرسیدی، مهمون اومد و اتفاقات غیر منتظره. یه سری اشتباهات رایج توی برنامه ریزی متاسفانه وجود داره. یکیش اینه آقا کپی کردن برنامه بقیه. آقا پر کردن کل روز بدون استراحت. الله اکبر. خوندن مطالب جدید بدون مرور کردن. این چه کاری آخه؟ بی‌توجهی به خواب و تغذیه. چرا این کارو میکنی؟ یه سری مدل ها وجود داره برای برنامه ریزی، مثل هفتگی. یه دید کلی از هفته میده، میشه کارهای سنگین رو پخش کرد. یه مدل دیگه داریم، مدل روزانه. ریز جزئیات رو مشخص میکنه و نظم بیشتری میده. اونایی که نظم ذهنی ندارن این برای شماست. یا بلوکی. روز رو به چند قسمت ثابت تقسیم میکنه. مثلا من صبح ریاضی میخونم، عصر زیست میخونم، شب این کارو میکنم. یه سری تکنیک وجود داره، 80-20 ما بهش میگیم. یعنی چی؟ یعنی بیشتر نتیجه رو از بخش کوچکی از تلاشات میگیری. توی کنکور یعنی تمرکز روی مباحث مهم و پرتکرار، نه همه مطالب به یک اندازه. خیلی نکته مهمی بوده. دوباره برگرد عقب گوش بده. بیا. تمرین این جلسه چیه؟ آفرین. یه جدول هفتگی میکشی، برای هر روز فقط 3 یا 4 کار اصلی تو بذار. 3 تا 4 درس. هر جلسه مطالعات رو 45 دقیقه بخون، 5 دقیقه استراحت کن. آخر هفته ها هم یک نگاه کلی بنداز. اگه جایی عقب افتادی
توی هفته بعدی جبران بکنی. با این روش شروع کارت محکم و قابل اجراست و مهمتر از همه وسط راه کم نمیاری رفیق.